خب بچه‌ها من از زندگی فقط یه مبل میخوام. امروز فهمیدم که هدف من تو زندگی خریدن یه مبل. نیلوفر نه. بچه‌ها اینجا ایکیاه، یعنی تمام لوازم خونه‌ای که به ذهنتون خطور کنه اینجا میتونید بگیرید. همه چی، یعنی مثلا میری یه دکور کامل آشپزخونه است، توش هر چی که باشه میتونی بخری. خیلی باحال. ببین هر کدومشون مثلا قسمت‌های مختلف داره. اینجا میتونی انواع لیوانا رو ببینی. بعد یا اینجا هستن که میتونی اینجا برداری، یا مثلا اون ور میتونی بری داخل انبارشون، از انبارشون برداری. اصلا همه مدل اینجا لیوان هست. بچه‌ها ایکیا به اسم منه. اینو هیچ کس نمیدونه، مثلا حالا نگفته. من امروز تو این بلاگ اعلام کردم که ایکیا مال منه. باشه. کامرامن. من بهت حقوق نمیدم. بیا. بله. آره چقدر قشنگ. باریکلا. دل به کار بده. فقط دارم میچرخم. ببین اینا اون موقع به خدا 20 یورو داره. اون بالشه. بالش. نکتهش اینه که همه چی رو بگیرین یا همه چی رو استایل میکنن. یعنی مثلا تو میخوای این مبل رو بگیری میتونی نگاه بکنی، مثلا بهش میاد میتونی بگیری مثلا این مدل چرا این مدل اینجا خود میتونی همه رو ببینی. خب الان اومدم قسمت نورا. میگم که خوبیش اینه که همه جا دسته‌بندیه، یعنی میخوای تو چیزی بخری لازم نیست که کلش رو بری نگاه کنی. مثلا میای این قسمت که چراغا هست، اگه فقط میخوای چراغ بخری که بتونی همه مدلش رو ببینی. اکثر همه مدل داره، اینترنتی هم میتونی نگاه کنی، بیان اینجا بگیری. میاد داره چیز میکنه. از وقتی رفتیم خونه جدیدمون میخواستم یه دونه گل بگیرم. گل دونه من گل برای گل. گل برای گل. گل برای گل. فعلا همینو گرفتیم. فکر کنم چیز دیگه بگیریم چون زیاد اسباب خونه داریم هممون. ولی خب فقط من این گله رو گرفتم یه ذره روک بده خونه. خیلی باحال. اینجا شوروماشونه، یعنی همه چی اینجا گذاشتن. یعنی تو مثلا این کتابم میتونی به عنوان اینکه دوست داشته باشی بگیری. حتی بذار بهتون نشون بدم. اینا که گفتم کلا دیزاین کردن اینجوری، خب میتونی بفهمی که چی با چی میاد. مثلا تو کشورم باز میکنی توش کلی چیز هست که میتونی بگیری. شما بالاخره 1400 داشته باشم. خیلی تلاش کردم که به اینجا برسم. تو اگه رئیس ایکیا نبودی خیلی تلاش کردی به این برسی. من نرو. اینجا خونمه. خب بچه‌ها خیلی خوش اومدید به کاخ من. خیلی خوش اومدین. الان میگم کبرا خانم چای میاره. کبرا خانم چای بیار. میدونی اون خیلی نرم بود، این خیلی منعطفه. گنده از رفتیم توش. این کیس جدید منه. ایلیا خرس پیدا کرد. منو ریحون روی مبل. بخوام نداره اینجا بخوابم یعنی؟ چرا؟ اینجا بخوابم نمیخوام. تو خدا بخواه. تخت میخوام. چرا؟ چرا قطع تا اومدی بگم احساساتی میشه یا قطع شد. ما اومدیم بگم تلویزیون ببینیم. داتی ادیو نو ساپورتد. صدا کلا قطع شد باورم. این ریحونه دیدین بچه‌ها اسمش؟ ریحونه همه جا هست. ریحونه. دوستامو دعوت کردم مهمونی خونمون. اینجا رو چیدم کامل.
بفرمایید ایلیا آقا بفرمایید. خیلی ممنون قربان. بفرمایید. واسهتون شما دستتون در این نکنه. آوردیم. مرسی بفرمایید. اوه چقدر سنگینی بگیری. بفرمایید من امروز دوستامو دعوت کردم. واسهتون گل آوردیم. یعنی چی دست همون غذای سگ. بچه‌ها مهمونین دیگه خفه شین. شما سگ ظرفیه واسه ما گذاشتی. تشویقی بریزی تو ما یه دونه همین شکلی مینداختیم تو تش تو همون مبل بود. چرا این شکل؟ بچه‌ها من شما رو مهمون دعوت کردم به عنوان منتقد دعوتتون نکردم. روش کاور کشیده. نه اینجا میتونی سیگار جا سیگاری تو بکشی. چلوسه است. خیلی خونه چلوسه ای داری. بچه‌ها اینم یکی دیگه از اتاقامه. بخش امروز دارم قشو آف میکنم و دیگه من نشون بدم اینجا این تبلتمه، آیپدمه، این لپتاپم. اینجا بازی میکنم دیگه حوصله‌ام که سر میره میام اینجا میشینم بازی میکنم. حالا دیگه بریم بقیه اتاقا رو بهشون نشون بدم. سلام. چند سال تلاش کردی که به اینجا رسیدی؟ من سالهای زیادی نبوده. من یک ماهی تلاش کردم و خیلی به راحتی به اینجا رسیدم و به نظرم خیلی راحته. نه باشه خب نکن تو دهنم میکروفون. راحته؟ راحته. چند سال طول میکشه من بتونم این قاب عکس رو بخرم؟ شما فکر می‌کنم یه 10 سالی بعد ما هر ماه پولتون رو جمع کنید بتونید یک قاب عکس از محل کار من رو فقط بخرید. شما فقط یک ماه تونستید همه اینا. من یک ماه به تمام اینا رسیدم. اینا کیان تو خونتون؟ با حذف اینها به بیشتر اینها هم میرسم. اتاقو به نام خودت کردی. من اومدم گفتم این اتاق واسه من. غلط کردی. ببین فایت پاشید دعوا کنید تاشو. تو آیکیاییم و فقط اینو گرفتیم با یه دونه مثلا یک بچه عروسک گرفت و یه دونه آینه گرفتیم. ولی خب مثل اینکه بیاین یه بار ببینین اگه تونی زندگی میکنید خیلی باحاله. خوبه که بیاین یه بار نگاه کنید. ما چه اتفاقی برام میفته؟ اتوبوسمون 20 دقیقه تأخیر خورده. 20 فاکینگ دقیقه. 20 فاکینگ. چرا برق میزنه؟ و اینجا نشستیم. اونجا ایستگاه شبیه چلوسه. شبیه چلوسه. شبیه چلوسه بدبختم. از ایکیا اومدم گفتم که حالا یکم وقت دارم تا برم باشگاه یکم با هم آشپزی کنیم. ایکیا خوب بود در کل میدونی واسه اینکه یه بار برم و نگاه کنم جای اوکی بود ولی اینطوری نبود که بخوام هی برم ازش خرید کنم چون به نظرم اونقدر دیگه که قیمتاش نسبت به جایی که ما میریم خرید میکنیم اینجا اونجا دانشجویی تره اینجا به نسبت یکم زیاد بود. البته آف خورده بود نمیدونم دلیل چی بود یه آف ریزی خورده بود. با این حال این شما و این عضو جدید خانواده اسمش ریحونه. تو ویدئوهای چیز بهتون نشون دادم گرفتم معرفیشم کردم در کل باحال بود. حالا گفتم از این چیزی درست بکنم که برم بعد ورزشم بخورم. هوا خیلی خوب شده اصلا هوا ماه شده میری بیرون این سمت پارک و اینا رو میچرخی همه دارن نشستن و از این زیراندازه انداختن خیلی باحاله. اینم اوت یار قار من یار همیشگی. یه چیزی یاد گرفتم تو اینستاگرام خیلی بهتره تو از این استفاده کنی خیلی بهتر از اینه که تا آرد استفاده بخوای بکنی چون خیلی موقعی تره بخوای وعده بعد تمرینت هم بخوری این خیلی بهتر باشه. آره خلاصه بریم تو کارش. پس 3 ساعت داشتم ویدیو نمیگرفتم. او مای گاد. بچه شکلات ریختم روش خیلی خوشگل و مشکل شد. بعدش هم گفتم که من آون ندارم به خاطر این بعد تو مایکروفر بذارمش خب. و خب عین آون خوب در نمیاد. اگه شما آون دارید که خوش به حالتون اگه ندارید که نمیدونم درست نکنید. حالا بگذاریم. به هر حال اگه آون دارید که خیلی بهتره من میذارم تو مایکروفر خوب در میاد. یه بار درست کردم. آره چون گفتم که چاکلت اینا فکر کنم فهمیدین دیگه. اگه ندارینم ناشکری نکنین همین مایکروفرم
it works. بره تو فرم تا هرچه پیش آید خوش آید. اوکی. باورم نمیشه دوبار دیرم شد که برم باشگاه. هی تمام وجودم میخواد نرم باشگاه ولی نمیخوام. باید برم باشگاه. میخوام اون آماده بشه. آخرا چطوری برم باشگاه نمیریم. باشگاه میریم. کارو ببین خدایی. کارو اینجاشو نبینید بچه ها. اینجا ببینید. اینو نبینید مثلا. یا این افتضاحی که به وجود آوردم رو نبینید.